سلام دوستان، خوش اومدید به کانال خودتون تخم مرغ. امروز میخوام بریم با غذاهای شیرازی آشنا بشیم. قبل از که بریم لایک و ساب یادتون نره. کلم پلو معروف ترین غذای شیراز. یه جور پلو قاطیه که لابلای پلو کلم تفت داده میشه با پیاز، ادویه جنوبی و سبزی معطر با گوشت قرقره های ریز سرخ شده سرو میشه. قنبر پلو قاطیه که با وجود کشمش و گردو غذای مقویه با طعم گرمه. جزو غذاهای مجلسی شیرازه با گوشت قرقلیه. از ترکیب پلو با مغز گردو، پیاز، انار یا رب انار، آرد نخودچی، کشمش، ادویه و گوشت قرقلی تهیه میشه. دو پیاز آلو لازم به سیب زمینی آلو میگن. از ترکیب سیب زمینی، پیاز، ادویه و گاهی گوشت چرخ کرده هم استفاده میشه. شیرازی پلو از ترکیب پلو، مرغ، بادمجان، ماست، زرشک، زعفران، ادویه، خلال پسته و پرتقال به دست میاد. قورمه به از قورمه پلو، قورمه به شکر، گوشت، پیاز، زعفران و ادویه درست میشه. شکر پلو موادش از شکر، گوشت، پیاز، زعفران و ادویه است. به همراه خورش قیمه شیرازی سرو میشه. مواد این پلو: شکر، برنج، خلال پسته، خلال بادام، خلال پوست پرتقال و زعفرانه. هویج پلو قاطی نارنجی رنگ و خوشمزه و غذای محبوب محلی شیرازی است. موادش از برنج، هویج، شکر، زعفران، دارچین و گوشت قرقلی. یخنان نخود گوشت محلی شیرازی است. فرقش با آبگوشت های دیگر اینه که فقط نخود داره. رب پلو یک نوع پلو قرمز رنگ شیرازیه. رب گوجه فرنگی نداره بلکه با رب انار، کشمش، برنج و گردو پخته میشه. کوفته هلو شیرازی کوفته مخصوص مغزداریه که به اندازه هلو گرد میشه اما توش خبری از هلو نیست. این کوفته از گوشت چرخ کرده، پیاز، آرد نخودچی و هویج درست میشه. مغز این کوفته هم با پیاز داغ، گردو و کشمش پر شده و داخلش سوسی خوشمزه و زعفرانی قرار میگیره. لوبیا پلو شیرازی موادش از لوبیا چشم بلبلی، شوید و برنج یا گوشت یا مرغ درست میشه. آلبالو یا مرغ یا گوشت قرقلی درست میشه. تدچین شیرازی ها همراه با مایه تدچین لایه های سرخ شده بادمجان را هم در تهیه قرار میدن که بسیار خوشمزه است. انار پلو موادش از ترکیب برنج، انار، مرغ پخته، پیاز، زعفران و خلال پسته درست میشه. پختک شیرازی به روش‌های متفاوتی با گوشت، مرغ و عدس پخته میشه. این پلو معطر عطرش را از سبزی‌های معطری که در آن ریخته میشه میگیره. آش سبزی معروف‌ترین آش شیرازه که در وعده صبحانه سرو میشه. مدیون از حبوبات، سبزیجات و گوشت گوسفندی پخته و رشته شده است. آش ماست یا دوغ یک آش خوشمزه مقوی و سفید رنگه. در ترکیباتش از برنج رپه، ماست ترش، شوید، ترخون، پیاز داغ و گوشت گردنه بدون استخوان درست میشه. آش انار موادش از رب انار و دانه انار، گوشت قرقلی، گلپر، چغندر، لپه و سبزی درست میشه. کوفته سبزی مواد کوفتهش گوشت چرخ کرده، پیاز، خود آبگوشتی، برنج آشی، سبزی کوفته، آلو بخارا، گردو، پیاز داغ و ادویه ریخته میشه. پاچه پلو ترکیب کله پاچه پخته برنج درست میشه. دوستان مرسی تا اینجا همراهم بودید. لایک و ساب فراموش نشه. کامنت هم بذارید. دوستتون داریم. تا ویدیو بعدی بدرود.